با مقصد باز هم بهتر به راه ماندن آموزش علم‌های طبیعت‌شناسی دقیق و ریاضی، اینچنین برای توسعه تفکر تکنیکی نسل نورس از جانب پیشوای ملت سالهای 2020-2040 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت‌شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف اعلان کرده شد. واقعاً تکیه کردن به نیروی ذهنی افاده به بحث احترام و ارجگذاری حکومت تاجیکستان به تاریخ و تمدن و علم و فرهنگ ملت تمام میباشد. این موقع اعتبار بخش دولت و حکومت طی سالهای استقلالیت یکی از عامل‌های مهم اتحاد و همبستگی و وحدت و یگانگی در جامعه نوین تاجیکستان بهشت‌آسا گردیده است. در همین زمینه در دانشگاه تکنیکی تاجیکستان به نام محمد جان آسیمی همایش بین المللی علمی عملی در موضوع رقمی کنونی و ذهن صنعی برگزار گردید. ابراز گردید که قبول و عملی نمودن برنامه‌های مخصوص در سمت رشد و پیشرفت علم‌های طبیعت‌شناسی دقیق و ریاضی برای دستگیری و رشد تحقیقات در ساحه علم‌های طبیعت‌شناسی و ریاضی و تکنیکی، تحکیم زمینه مادی و تکنیکی برای گذرانیدن تحقیقات آزمایشی و وسعت بخشیدن به همکاری‌های بین المللی علمی مساعدت می‌نمایند. قید کرده شد که روی آوردن به تحقیقات علمی مخصوصاً به تحقیق علم‌های طبیعت‌شناسی دقیق و ریاضی قدمی با اعتماد برای رشد استوار اقتصادی مملکت و تأمین رقابت‌پذیری جمهوری در عرصه بین المللی میباشد. زیرا در مرحله نوی رشد جمهوری تاجیکستان نقش علم و تفکر علمی در حل مسائل اقتصادی، اجتماعی و بنیادی خیلی مهم است. ذکر کرده شد که تاریخ علم و فرهنگ خلقی صاحب تمدن تاجیک صحیفه های بزرگ تاریخ علم بشر را تشکیل داده. نمایندگان این ملت صاحب تمدن از زمان دور تاریخ در مسیر رشد علم و فلسفه، آموزش علم های دقیق و طبیعت‌شناسی و پژوهش طبیعت و کیهان سهمی بزرگ گذاشتند. اعلان شدن 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت‌شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف از جانب پیشوای ملت باعث گسترش یافتن علم های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی می گردد. با تشبث و دستگیری های پیوسته اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان علم های دقیق رشد یافته، پایگاه های علمی و تکنیکیشان روز از روز بهتر می شود. همین است که استادان و دانشیان این درگاه در پی آموزش بودند، در چاره‌بینی های سطح بین المللی نیز اشتراک فعالانه دارند.